ادعای عجیب رویترز در مورد خریدهای تسلیحاتی ایران از روسیه. قرارداد خرید 50 فروند جنگنده سوخو 57 توسط ایران و روسیه و در نهایت تحویل تمامی سوخو 35 های روسی در ماه مارس و آوریل 2025 به نیروی هوایی ایران. سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از چنل خودتون. به تازگی تعدادی از چنل های نظامی در تلگرام و فضای یوتیوب دست به انتشار اخباری حول محور تازه ترین خبر خبرگزاری رویترز در مورد خریدهای تسلیحاتی ایران از روسیه زدن. در واقع طبق گفته این منابع که نقل کننده خبر رویترز هم هستند، گویا ایران به جز سرمایه گذاری سنگینی که برای پروژه سوخو 75 داشته، به تازگی به دنبال عقد قرارداد سنگینی برای خرید 50 فروند جنگنده سوخو 57 با دولت پوتین و میخواد به جز الجزایر و خود روس‌ها سومین کاربر این فایتر پیشرفته روسی باشه. و در ادامه هم این کانال های تلگرامی بیان داشتن که کانال روسی در پخش زنده بیان داشته که تمامی سوخو 35 های ایرانی در ماه‌های مارس و آوریل سال 2025 تحویل ایران خواهد شد و در حال حاضر بالای 15 فروند از این جنگنده های نسل 4.5 وارد آسمان سرزمین پارس شدند. اما خب آیا این خبرهایی که به تازگی توسط بسیاری از کانال‌های خبری نظامی که در فضای تلگرام و یوتیوب پوشش داده شدن حقیقت داره؟ برای رسیدن به پاسخ این سوال با کانال خودتون یعنی کانال جنگاور همراه باشید و در صورت رضایت از این ویدیو ما را با لایک و کامنتاتون حمایت بکنید. چند روزی میشه که بسیار از کانال‌های نظامی ایرانی مدعی شدن که رویترز خبری رو حول محور خرید جنگنده سوخو 57 ایرانی پخش کرده. ولی خب بیاین نگاهی به گوگل و سایت خود خبرگزاری رویترز بندازیم که متاسفانه به هیچ نتیجه‌ای نمیرسیم. و تنها خبری مشابهی هم که توی رویترز پخش شده و کمی با این خبر مشابه هستش مربوط به یک پخش زنده و مصاحبه تلویزیونی در سال 2023 و 2024 بوده که کارشناسان از علاقه‌مندی ایران برای انجام چنین خبری خبر داده بودند و هیچگاه این خبر تأییدی برای خرید این فایترها حداقل در این تعداد برای ما نبوده. و با توجه به اینکه به تازگی هیچ خبری از رویترز در مورد این مسئله پوشش داده نشده، باید بگم که تمامی خبرهایی که به تازگی حول محور خرید 50 جنگنده سوخو 57 از روسیه شنیدین و یا اینکه کانال‌های خبری پوشش دادن اساساً کذب و اشتباهه و هیچ سند و خبری در این مورد به تازگی منتشر نشده. نکته جالب ماجرا اینه که نرخ تولید سالانه سوخو 57 در خود روسیه و شرکت هوایی یونایتد ایرکرافت سالانه تنها 6 تا 8 فروند فایتره. مثلا روس‌ها حداقل با توان صنعتی، تکنولوژی و در نهایت بودجه‌ای که در اختیار دارن، توان تولید جنگنده‌های سوخو 57 رو در تیرش بالاتر ندارن. و در صورت بسته شدن قرارداد ایجاد خط تولید سوخو 57 در چین که در حاشیه نمایشگاه هوایی جوهای چین خبرش شده بود، تنها میشه انتظار افزایش چند برابری خطوط تولید این جنگنده رو پیش بینی کرد که در ادامه ی ویدیو نگاهی دقیق‌تر به این خبر و توان صنعتی روس‌ها خواهیم انداخت. اما برسیم به خبر دوم نقل شده توسط دیگر کانال‌های نظامی ایرانی که مدعی بودند که روسیه تا ماه مارس و آوریل 2025 جنگنده‌های سوخو 35 سفارشی ایران رو تماماً به ایران تحویل میده. اول کار بیایم ببینیم که این تاریخ به شمسی در چه ماه و سالی قرار میگیره. با تبدیل این ماه مارس 2025 میلادی ما به اسفند سال 1403 یعنی همین سالی که توش هستیم قرار میگیریم. اگه بخوایم روایت این کانال روسی رو سند قرار بدیم، ایران باید تمامی جنگنده‌های سفارشی خودش رو در این تاریخ و یا در میانه‌های تابستان تحویل بگیره. اما بیاین نگاهی دقیق‌تر به این خبر بندازیم. یعنی که اصلا این خبرگزاری تلویزیون خبری که دارن حرفشون رو میزنن کدوم شبکه هستن؟ خب در کشور روسیه خبرگزاری‌ها و شبکه‌های تلویزیونی بزرگی وجود دارن که تنها 3 شبکه به تنهایی وظیفه پوشش 90% اخبار رو دارن و به جز این 3 تلویزیون بیش از 300 شبکه تلویزیونی دیگر هم در روسیه فعالیت دارند که از لحاظ اعتباری به نسبت تلویزیون‌هایی مثل راشاوان، چنل وان و در نهایت NTV در جایگاه بسیار پایین‌تری قرار می‌گیرند.
و چون اصلا هیچ سورس خبری حتی توی نقل خبر ذکر شده توی کانال‌های نظامی ایرانی پخش نشده، قطعا این خبر هم به دلایلی که در ادامه خواهیم پرداخت کاملا کذبه. و ساده‌تر بگم، امکان تحویل کل سفارشات هوایی ایران در طول 1 سال امکان پذیر نیست، چون همونجوری که میدونین با وجود گذشت 2 سال از شروع تحویل جنگنده‌های سری یاک 130 روسی به ایران، هنوز تحویل این سفارشات تمام نشدن و هنوز پرواز دوره هواپیماهای آنتونوف 124 روسی به اصفهان برای تکمیل سفارشات 12 تا 16 فروردی ایران در جریانه. و با توجه به اینکه اصلا جنگنده‌های سری یاک 130 توی جنگ اوکراین فعال نیستن و تلفاتی هم نداشتن، باید روند تحویل این فایترها به ایران با سرعت بالاتری انجام می‌گرفت و از زمانی که تحویل جنگنده‌های با ارزش‌تری مثل سوخو 35 رو که در طول جنگ اوکراین فعال هستن هم بخوایم حدس بزنیم، قطعاً تحویل سفارشات دیرتر از یاک‌ها خواهد بود. حتی اگه جنگ هم در کار نبود و فشار روی صنایع هوایی این بازمونده شوروی نبود، باز هم تحویل کل سفارشات یک کشور توی 1 سال کاملا محاله و توی کل تاریخچه هوایی جهان بی سابقه است. همچنین اگه خبرهای جدیدتری که حول محور تحویل سوخو 35 های مصری که چیزی بین 22 تا 28 فروند هستن رو هم درست بدونیم، باز تحویل این تعداد فایتر به ایران کاملا غیر ممکنه. البته ناگفته نمونه که به جز این فایترها گویا ایران سفارشات دیگری هم داره که بر اساس گفته‌های غیر رسمی ایران این سوخو 35 های مصری رو به دلیل نیاز فوری که داشت خریداری کرده و ایران برای اینکه جنگنده‌های مصری دانگرید شده هستن به دنبال سفارشات خودش نیز هست. و در نهایت هم باید بگم که فعلا و طبق معتبرترین خبرهایی که به دست ما رسیده و اونو میتونیم بگیم اینه که فعلا 6 فروند جنگنده سوخو 35 و در نهایت 8 فروند یاک 130 وارد ایران شدن و این 6 فروند سوخو 35 نیز در 3 محموله کیتی در اردیبهشت ماه وارد ایران شدن و به تازگی در حال گذراندن تست‌های پروازی خودشون هستند و به نقل از گفته‌های کانال پرواز در اوج، این فایترها ممکنه در روز 19 بهمن ماه، یعنی روز نیروی هوایی به شکل رسمی، جزئی از ناوگان فعلی نیروی هوایی ما بشن. ولی خب ما با این خبرها هیچ کاری نداریم و می‌خوایم نگاهی به ظرفیت تولیدی ناوگان سوخو 35 و 57 روسیه بندازیم و ببینیم که کل نرخ تولید این جنگنده‌ها چقدره. بعد از جنگ اوکراین بود که شرکت هواپیمایی میگ که کلاً ورشکسته شده بود و شرکت سوخو هم که باید یه تنه کل نیازهای هوافضای روسیه رو برطرف می‌کرد، به شدت تحت فشار بود. پس اینجا بود که تمامی شرکت‌های تولیدی هواپیما در روسیه زیر یک شرکت هوایی به نام یونایتد ایرکرافت جمع شدند و این شرکت در حال حاضر تمامی تولید قطعات هوایی و گردکی و در نهایت کل هواگردهای نظامی و غیر نظامی رو در روسیه بر عهده داره و بر اساس چارت‌های تولیدی آخرین الحاقات این شرکت هستش که نرخ کل فایترهای سری سوخو 35 و 57 و سوخو 30 در روسیه به دست میاد، عددی که حدود 40 رو نشون میده و با درصد خطای مثبت یا منفی 5 میشه گفت که کل ظرفیت تولید جنگنده در کل فدراسیون روسیه زیر 50 فرونده که در مقایسه با F-35 که امسال قراره به عدد سالی 270 فروند در سال برسه تقریبا هیچ حساب میشه. و اینجاست که میتونیم بگیم چینی ها رسما از روس ها بالاتر رفتن و با ظرفیت تولید سالانه 60 فروند جنگنده J-20 و در نهایت رونمایی از جنگنده نسل 6 سه موتوری خودشون روس ها رو رد کردن. اما خب کل تولید سالانه روس ها رو چه جنگنده هایی تشکیل میدن؟ در کل از این 40 فروند جنگنده در روسیه چیزی بین 6 تا 8 فروند سوخو 57 که پیشرفته ترین جنگنده روس ها شناخته میشه داره در حال حاضر تولید میشه که با احتساب ناوگان فعلی روس ها حدود 20 تا 30 فروند پیش نمونه و نسخه های اولی و در نهایت 40 فروند از جمع نمونه های پیش نمونه و اصلی رو در اختیار دارن. اما پرتیراژترین محصول روس ها رو سوخو 35 باید بدونیم، جنگنده‌ای که در حال حاضر در تیراژ 12 تا 14 فروندی در شرکت UAC تولید میشه و در کل روس ها چیزی در حدود 120 فروند از این جنگنده نسل 4.5 پلاس رو در اختیار دارن و یه جورایی کل بار دفاع هوایی آسمون روسیه بر دوش همین فایتر هاست. جالبه بدون این تعداد سوخو 35 های فعلی روسیه در کل تاریخ عملیاتی این فایتر سابقه نداشته و ناوگان این جنگنده با وجود سقوط‌ها و شکارهایی که در طول جنگ اوکراین اتفاق افتاده از پیش از جنگ هم بیشتر شده و در جایگاه بعدی نیز هواپیمای یاک و سوخو 30 SM با نرخ تولیدی نامعلوم قرار می‌گیرند
که متاسفانه چون اطلاعات دقیقی در دسترس ما نیست نمیشه در موردش حرف زد. اما با وجود تمامی این تفاصیلی که گفتیم، کار زمانی جالب‌تر میشه که بدونین در حال حاضر 3 فروند از جایگاه تولید شرکت UAC برای صادرات و مشتری‌های خارجی قرار گرفته. و ساده‌تر اگه بخوام بگم، از ظرفیت تولید 12 فروندی سوخو 35 ها تنها 3 فروند در سال برای تحویل به مشتری‌های خارجی مانند ایران در نظر گرفته شده. و به همین دلیلی که باید بگیم که نباید انتظار تحویل چند ده فروند جنگنده سوخو 35 رو به ایران به شکل ناگهانی داشته باشیم. ولی خب از اونجایی که ساخت جنگنده های سفارشی ایران یا به قول خود روس‌ها همون مشتری خارجی خودشون رو در نظر بگیریم، روس‌ها در طول 2 سال اخیر 6 فروند جنگنده سوخو 35 رو برای مشتری خودشون در طول 2 سال اخیر ساختن و 3 فروند هم امسال در حال تکمیل هستش. و اگه کمی با اخبار روز هم آشنا باشین، قطعا متوجه هستین که تمامی اخبار شنیده شده توسط منابع مختلف از تعداد کیت وارد شده همین 6 فروند هستن که 2 فروندشون در حال گذراندن تست‌های پروازی هستن. و این مسئله چند سوال به وجود میاره. و اونم اینه که از این 6 فروند کیت وارد شده به ایران، آیا همین 6 فروند کیت تولید شده در روسیه هستن؟ که گفتیم به تازگی 3 فروند دیگه هم باید کار تولیدشون در روسیه تموم شده باشه و آماده تحویل محموله جدید به ایران باشیم. و یا اینکه جنگنده‌های منتاجی در خاک ایران همون سوخوهای مصری داستان ما هستن. که نکته عجیب سناریوی دومی که داریم بهش اشاره می‌کنیم اینه که فایترهای مصری اصلا قبلا تولید و مونتاژ شدن و چرا باید شاهد دوباره مونتاژ شدن این فایترها در ایران باشیم؟ چون همونجوری که میدونین و قبلا هم حقیقتش 1000 بار خودمون گفتیم، این سوخوهای مصری برای مصر ساخته شده بودن و مخالفت آمریکا تحویل این جنگنده ها یعنی سوخو 35 SE به مصر متوقف شد. ولی خب به شکل خلاصه و با توجه به نتایج و اطلاعات اصلی که سعی کردیم در معتبرترین حالت ممکن باشه، خبر نقل شده از رویترز برای خرید 50 فروند سوخو 57 حداقل از سوی رویترز به تازگی نقل نشده و به جز این مسئله امکان تحویل تمامی سوخو 35 های ایرانی به ایران در زیر 1 سال امکان پذیر نیست. و با توجه به دغدغه روس‌ها در جنگ اوکراین و در نهایت ظرفیت‌های تولیدی، آموزشی و دیگر مشکلاتی که روس‌ها دارن، امکان تحویل این تعداد جنگنده به ایران کاملا غیر ممکنه. چون به جز بحث دادن تجهیزات به ایران، بحث ارسال مستشار به کشور هم مطرحه. و از اونجایی که روس‌ها پیشتر برای 24 فروند میگ 29 در دهه 70-80 شمسی 400 مستشار رو به ایران داده بودن، انتقال این تعداد نیروی متخصص در زمانی که خودشون نیاز فوری به نیروی کار ماهر دارن اصلا منطقی نیست. و با توجه به وجود سفارشات یاک 130 و سوخو 35 ها و مهمتر از اون انتقال فناوری هایی که از طریق خط مونتاژ در ایران مهیا شده، نشون دهنده تمرکز روس‌ها برای تحویل آهسته و آروم سفارشات نیروی هوایی ایران زمینه. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که کانال ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه، خدایا رو نگهدار.